ویدیا بالن بازیگر مشهور و قدرتمند مخصوصاً در نقش فیلم‌های زنانه که به یک بازیگر زن برتر در صنعت فیلم بالیوود تبدیل شده بود. بازیگری که به سختی و انتقادهای فراوان خودش را از یک مسیر سخت و پرپیچ و خم تونست به اوج قدرت برسونه. ما در این ویدیو از نخواستنش تا انتقادهایی که به بدن اون و نوع لباس پوشیدنش شده بود گفتیم که رسانه‌ها چقدر اونو بد لباس نامیدن و تحریک کننده و اغواگر و گروهی که اونو بدیوم و بدشانس نامیدن که باعث دلشکستنش شده بود ولی چطور شد با این طوفان انتقاد و سرزنش تونست خودشو ثابت کنه و پرقدرت به اوج بره گفتیم. ویدیا بالن یا با تلفظ صحیح بالن در ژانویه 1978 به دنیا اومد. یک مدل و بازیگر ناماشنا، توانا و پر افتخار بالیوود هست. پدرش PR بالن که معاون شرکت تلویزیون بود و مادرش خانه‌دار بود و یک خواهر بزرگتر به نام پریا بالن داره. آدیتیا روی کاپور ستاره بالیوود برادر شوهر ویدیا هست. ویدیا در کودکی رویای بازیگر شدن داشت و عاشق هنرپیشه ها بود. در رویاهاش خودش رو جای اونها میذاشت. خانواده‌اش هم به علاقه اون احترام میذاشتن و اونو به کلاس‌های بازیگری میفرستادن. و خیلی زود در 15 سالگی تست بازیگری داد و تونست چند نقش نوجوان رو در تلویزیون بگیره. اما ویدیا رویای بازیگری در سینما رو داشت و خانواده‌اش هم شرطی براش گذاشته بودن که اول باید تحصیلاتش رو ادامه بده و کنارش به علاقش بپردازه که همینم شد و بعد از اتمام تحصیلاتش در دبیرستان به دانشگاه بمبئی رفت و مدرک جامعه شناسی رو گرفت. البته کنار تحصیلش هم تونست در زمینه بازیگری کارهایی رو انجام بده تا سینمای مالایالا به اون پیشنهاد نقش اصلی در فیلم چاکرا در مقابل بازیگری رو داد. اما دلایلی مشکلات در تولید این فیلم به وجود اومد. وقتی فیلم متوقف شد مردم که خیلی خرافی بودن گفتن به خاطر فرد تازه کار بوده و اونو بدیوم رو بدشانس نامیدن و نقشش رو به کس دیگه ای دادن و ویدیا که حسابی از این حرفها و نوع فکر مردم دلشکسته شده بود از سینمای مالایا رفت و به سینمای تامیل پیوست. اما اونجا هم بخت باهاش همراه نبود و وقتی انتخاب میشد کس دیگه ای رو جایگزینش میکردن و روز به روز ناامیدتر میشد که به پیشنهاد دوستانش وارد کار تبلیغاتی و آگهی تبلیغات تلویزیونی شد که اونجا بیش از 60 آگهی بازی کرد تا اینکه سینمای بنگال برای فیلمی دنبال بازیگری با چهره جدید و معصوم میگشت که ویدیا هم رفت و برای تست که این بار شانس باش همراه بود و برای نقش پذیرفته شد و بازی اون در این فیلم عالی بود و چشم‌ها رو به خودش خیره کرد و حتی جایزه زن تازه وارد و جایزه بهترین بازیگر زن رو هم دریافت کرد و این شد که تونست خودش رو نشون بده و همیشه خودش رو مدیون سینمای بنگال میدونه. و بعد اون هم نقش اصلی فیلمی هندی به نام پرینیتا یا زن متأهل در کنار سیف علی خان رو گرفت و این فیلم شد اولین بازی در فیلم‌های هندی که مورد تحسین هم قرار گرفت و جایزه بهترین بازیگر زن رو دریافت کرد و دیگه همه استعداد اون رو شناخته بودن و پیشنهاد بازی به او شروع شد و در سال بعد هم در فیلم کمدی و موفق لاگراها مناباهی بازی کرد که 14 میلیون دلار فروش داشت و بالاخره بعد از چند سال و تلاش مداوم و مایوس نشدن موفق شد. ویدیا شد جزو بازیگران هندی که حرفش در بالیوود به اثبات رسید که تا به حال تونسته جایزه های زیادی رو به دست بیاره و همچنین دولت هند نیز جایزه پادماشری رو به اون اهدا کرد و اون بیشتر به خاطر بازی در نقش های زنی که قدرت و تحمل بالایی داره شهرت پیدا کرد. فیلم های ویدیا در 2007 و 2008 چندان موفق نبودند. فقط 2007 و بازی در فیلم هزار تو اون هم با اکشی کمار تونست تحسین منتقدان رو در پی داشته باشه. اما سال 2009 برای اولین بار تونست بیشترین موفقیت رو در حرفه بازیگریش به دست بیاره و در 5 نقش پشت سر هم در چندین فیلم حضور پیدا کرد. در این مدت نیز از سوی منتقدان مورد تحسین زیادی قرار گرفت و در ابتدای سال 2009 در فیلم پا فیلمی درام با آمیتاب بچان بازی کرد که نقش آمیتاب بچان که یه پسر بچه با سندرم پیری زودرس هست در این فیلم بسیار دیدنی هست
و بازی ویدیا مورد تحسین قرار گرفت و فیلم موفقیت تجاری خوبی داشت. تا سال 2011 که سال طلایی برای اون بود، در فیلمی بر اساس زندگی واقعی به نام هیچ کس جسیکا رو نکشت که مورد استقبال قرار گرفت بازی کرد و فیلم هایی که با اکشی کمار کلا بازی میکرد همشون عالی و پرفروش براش شدن. همونطور که ویدیا مورد تحسین بود، مورد انتقاد زیاد و شدیدی هم قرار می گرفت که در ادامه خواهیم گفت. اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودین، زدن زنگوله و لایک چند ثانیه بیشتر از شما عزیزان وقت نمیگیره، اما برای من انرژی حیاتی برای ادامه کانالم هست. ممنون میشم که زنگوله رو بزنید تا منم دلگرم بشم. تا بریم سراغ ادامه داستان. انتقادهای شدیدی که بهش میشد، اون هم اوایل به خاطر بازیهاش و نقشهایی که انتخاب میکرد بود. بعد هم در مورد اندامش بود و به خاطر وزن و انتخاب مد و لباسی که میپوشید که حسابی مورد انتقاد قرار میگرفت که بعد در سال 2010 کاملا خودش رو متحول کرد. ولی بیشتری انتقادش به اندامش بود که از نظر رسانه ها اندامش تحریک‌آمیز هست و نوع لباس پوشیدنش بسیار بد هست که رسانه ها اونو بر لباس‌پری معرفی می‌کردن و مخصوصا در فیلم بیوگرافی سیلک اسمیت که فیلمی از روی بیوگرافی هنرپیشه‌ای بود که خیلی اغوا کننده بود و در این فیلم ویدیا خودش رو چاق هم کرده بود که به اون نزدیک بشه و شباهت بیشتری به اون داشته باشه و فیلمی بود که رقص‌ها و صحنه‌های تحریک‌آمیز داشت که خیلی مورد انتقاد شدید رسانه‌ها قرار گرفت و خلاصه در هر فیلمی بازی می‌کرد به خاطر اندام تو پرش مورد انتقاد قرار می‌گرفت که تحریک کننده است. مخصوصاً در سال 2008 در فیلم ارتباط تقدیر در کنار شاهد کاپور که هم به ظاهرش هم به بازیش انتقاد زیادی شد. البته ویدیا خودش هم متوجه شده بود که برای این مدل فیلم‌ها ساخته نشده و بیشتر سراغ فیلم‌های زن محور رفت که براش خیلی موفقیت بزرگ بیشتری هم داشت. جدا از انتقاد که به فیلمش شد، اما فیلمش طرفدار زیادی داشت و ویدیا هم کنار شاهد کاپور سر زبونها افتاد. حتی مدتی شایع ارتباطشون با هم بود چون مردم روی شاهد به خاطر ارتباطش با کارینا کاپور خیلی حساس شده بودن و حالا که از کارینا جدا شده بود میخواستن ببینن شاهد با کی در ارتباط هست که البته بیوگرافی کارینا رو در کانال گذاشتن که میتونید ببینید و رسانه ها ارتباط این دو با هم و زیر ذره‌بین گذاشته بودن و از قرارهاشون و ارتباطهاشون می نوشتن، هرچند که زیر بار این ارتباط نرفتن و به خاطر موفقیت در بازی های زن محور به خاطر همین در سال 2012 بازی در فیلم کاهانی رو پذیرفت که نقش یک زن باردار رو داشت که موفق شد و سومین جایزه بهترین بازیگر زن رو از جشنواره گرفت و اینقدر نقشش توی فیلم ها عالی بود که جزو قدرتمندترین ها شد و منتقدان هم اونو با عظمت دونستن و اونو شونه به شونه مردهای بزرگ بالیوود معرفی کردن. و آخرین بازیش هم در سال 2019 با اکشی کمار در فیلم عملیات مریخی بود که این فیلمش پرفروش ترین فیلمش شد. در سال 2000 بود که در سن 33 سالگی با سیدرات روی کاپور تهیه کننده معروف بالیوود در رابطه رفت که اوایل ارتباطشون رو پنهان می‌کردن تا سال 2012 که ازدواج کردن. ویدیا یکی از کسانی است که حامی حقوق زنان در جامعه هست و جزو افتخاراتش اینه که به عنوان داور جشنواره فیلم فیر انتخاب شد که باز اونجا هم لباس‌های سنتی استفاده کرده بود که باز هم مورد انتقاد قرار گرفت. بهترین بازیگر نقش اول زن در سالهای 2010، 2012، 2013 و 2018 بود از جشنواره فیلم فیر و در فهرست 100 سلبریتی مجله فوربس قرار گرفت. ویدیا بالن با هوش و ذکاوت و تغییر ایدئال‌ها جزو زنان قدرتمند بالیوود قرار گرفت و پیشرو تغییر در پیشنهاد نقش به زن‌های بالای 30 سال شد که هنوز هم میتونن نقش‌های عالی و فیلم‌های پرفروشی داشته باشد. این بازیگر توانا هر سال نقش بازی کرد و از میدون به در نرفت تا خودشو واقعا از صفر و با انتقادات فراوان به اوج رسوند که حالا جزو داوران جشنواره فیلم فیر حساب میشه. نظر شما چی است؟ کدوم فیلم این بازیگر توانا رو دوست داری؟ سپاسگزارم که مثل همیشه منو همراهی کردین.
از شما خواهش میکنم برای کمک به من زنگوله رو بزنید تا کانال به رشد خودش ادامه بده و بی نهایت ممنون بابت لایک های پر از انرژیتون و زدن زنگوله و بدرود.